برای من نان، میفرماد من به ملائکه گفتم میخوام روزه من خلیفه قرار بدم، درسته؟ بله. چه نیازی داشت خدا ملائکه بگه؟ مگر خدا نیازی به ملائکه داره؟ نخیر، کار خودش خودش خالق ملائکه است، اصلا به ملائکه چه ربطی داره؟ چه ربطی داره ملائکه؟ چه نیازی داره خدای منان؟ الله لا اله الا هو الحي القيوم، هو الله الذي لا اله الا هو الملك الملك، ملک سلطان و پادشاه عالم وجود، حاکم عالم وجوده، ملک القدوس و سلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر. چه نیازی داره به این که بگه ملائکه من خواهم یه کاری بکنم؟ این معنیش اینه، کسی اگر میخواد خلیفه انجاش نسب کنه، تعیین کنه، انتخاب کنه، باید بتواند ملائکه در معرض اطلاع قرار بده، اشهاد بگیره، شاهد بگیره. ملائکه شاهد باشه ما خلیفه قرار در زمین، جای اعتراضی نیست، جای اعتراضی نیست. وقتی هم میگن که چرا میخوای اینجوری قرار بدیم، که اعلم ما لا تعلمو، بعدم که علم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم على الملائکه فقال انبئونی، بگو ببینم دیدی حالا یه چیزی من در خلیفه میدونم که شما نمیدونید. خدای منان وقتی میخواد خلیفه قرار بده، ملائکه را در معرض اطلاع قرار میده، در معرض اشهاد شاهد میگیره، مطلعش میکنه، میخوام ببینم چیکار بکنم. این معناش اینه که کسی که میخواد خلیفه قرار بده باید اونقدر مقتدر باشه که بتونه ملائکه در مطلع کنه، خبر قرار بده. و هم چیزی نیست که نداریم الا خود خدا، نداریم الا خود خدا. اینی که شیعه میگه باید خدا قرار بده از باب قدرت هم هست، قدرت. یکی دیگه این که میفرماد که انی جاعل فی الارض خلیفه، یعنی من همیشه تا انقراض این ازا زلزلت الارض زلزاله ها، انی جاعل فی الارض خلیفه، من میخوام یه خلیفه رو زمین قرار بدم، الخلیفه. توجه میفرماد؟ این معلوم میشود که در کل زمان تا بشر روی این زمین هست و این بشرم مکلف است به تکالیفی که خودش نمیدونه باید خلیفه بگیره، و این بشر رو به عبودت خدا هست، تا این زمین هست و این بشر هست خلیفه لازم است. اگر الان ما خلیفه‌ای که خدا جعل کرده باشد نداشته باشیم به ما ظلم کرده. با توجه به اینکه خاتم الانبیا خاتم الانبیا است، رسول معظم اسلام خاتم الانبیا است، یعنی با رسول معظم اسلام نبوت و رسالت ختم میشه، این از یک طرف. پس ما بعد از پیغمبر اکرم دیگه پیغمبر به عنوان خلیفه حجت نداریم. از طرفی هم وجود خلیفه به نص قرآن کریم تا آخر بشر هست، هست باید باشه داره. بله. یکی از طرف دیگه اعوذ بالله، قرآن بخونم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یکی از آیات مربوط به وجود مقدس امام زمان که الان عرض میکنم، یکی از مطالبی که یادم رو بگم این الان عرض میکنم، یکی از آیات اینه، سوره مبارکه نور آیه 55، وعد الله الذین آمنوا منکم و عملوا الصالحات لیستخلفنهم فی الارض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. میفهمد خدا وعده داد خلیفه رو زمین باشه، ان الله لا يخلف الميعاد، خلف وعده را یا جاهل میکنه یادش میره، بله، یا جاهل میکنه بلد نیست کار کنه، یا ناسی میکنه یادش میره، یا عاجز میکنه نمیتونه، خدا نیست اینجور. پس وجود خلیفه روز زمین قطعی است، وجود خلیفه روز زمین جاعل فی الارض خلیفه، کل زمین خلیفه میخواد، وجود رسالتم به خاتم الانبیا خاتمه پیدا کرده، عقلم میگه من حجت میخوام، خلیفه میخوام. فثبت که امام باید بعد از خاتم الانبیا صلی الله علیه و سلم به عنوان حجت و خلیفه روز زمین قرار گرفته باشه. فقط اون عنوانش عوض، عنوانش عوض میشه، نبوت نیست، نبوت نیست. لذا حدیثی که اهل سنت هم نقل کردند، اهل سنت هم نقل کردند، فرمود که ارسمون که انت منی به منزلت هارون به موسی، اشهد الله، اهل سنت به کتاب شما راجع کنن نقل کردند،
الا انه لا نبی بعد، نبوت نیست ولی حجت هست. اون حجت هم به نص قرآن کریم انفسنا اسمتو میرسونه.